درنو لیدونکو اوریدونکو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی په دې هیله چې به روغ او جوړ یاست. مینوالو نن بادام باغ ته راغلي یو. په بادام باغ کې د بزګر میله او د کرنیزو محصولاتو 28م نندارتون جوړ شوی دی. په دغه نندارتون کې بیلابیل افغاني او وطني تولیدات نندارې ته وړاندې شوي. دلته د افغانستان د بیلابیلو ولایتونو بیلابیل خلک د دغه نندارتون لپاره ځي. د افغانستان د اسلامي امارات لوړپوړي چارواکي بم په دغه نندارتون کې برخه اخلي. هیوادوال به راځي له دغه نندارتون او هغه توکي چې په دغه ننداره کې مینوالو ته وړاندې شوي له دې به لیدنه کوي. موږ به د دغه نندارتون په جریان کې له ګډونوالو سره له مشرانو سره د دغه نندارتون له جوړونکو سره خبرې کوو، له دغو سره مرکې کوو. خو له تاسو مهیله دا ده چې دغه پروګرام تر پایه بدرګئ او ملتیا مو وکړئ. سلام علیکم، خسته نباشین. اظهار سپاس میکنیم از برنامه شما، اظهار سپاس میکنیم از برنامه‌ای که وزیر صاحب زراعت نمایشگاه میله دیقانی را برگزار کردن. ما به خاطر این آمدیم که ببینیم چی تغییراتی از قبل فعلا آمده. دیدیم تغییرات زیاد آمده. حمایت دیقان حمایت میشه. دیگه هم توقع داریم دیقان حمایت شود. همونطور که زمین زراعت به 3 چیز نیاز داره، به آب و خاک و هوا. دیقان هم به 2 چیز ضرورت داره که زمین برش باشه، آب باشه، کود کیمیایی باشه، همکاری باشه بر دیقان. توقع ما این است که برنامه را وزیر صاحب زراعت جدی بگیرن، زیادتر بکنن. دیقانای ما خارج آباد میکنن، ترکیه و ایران آباد میکنن. زمین ما در افغانستان بیکار، آب ما در خارج میره. باید آب ما در افغانستان مصرف شود، دیقان ما از خارج بیاد. ما توانمندی کار داریم، ظرفیت کاری هم داریم، حاجت تخصص نیست، همه تخصصات داریم. در بخش تبادله زراعتی ما زیاد چیزایی را جایگزین خشخاش کردیم که 100 برابر خشخاش عواید میده. مثلا هینگ بدبوی کردیم، پستر کردیم، زعفران کردیم. دیقان ما هم علاقمند امنیت از امنیت 100% آمده، لیکن کمی دیقان دستش خالی است، دست خالی کار نمیشه. باید حکومت ما دست دیقان بگیره، 50% از دیقان کار بگیره. نان توسط دست دیقان پیدا میشه، میوه توسط دست دیقان پیدا میشه. دیقان میتونه حکومت همکاری بکنه، حکومت میتونه با دیقان همکاری کنه. از وزارت صادرات تجارت تقاضا میکنیم که صادرات ما را افزایش بده. فراورده های ما به نام کشورهای پاکستان در دنیا صادر نشه، به نام خود ما صادر شه. میوه ما به نام خود ما صادر شه. کشمش ما به نام پاکستانی صادر میشه، پیاز ما به نام پاکستانی صادر میشه، میوه ما به نام پاکستانی صادر میشه. فرمای تحقیقاتی جور شود، فرم ماهی نتیجه خوب میده به افغانستان، فرم گوداری نتیجه خوب میده. بله، از این نمایشگاه همین آرزو را داریم که نمایشگاه را همه ساله برگزار کنه. یک شورای سرتاسری دیاقین در افغانستان. توقع ما همین است که وزیر صاحب زراعت جور کنه. باید ما به جلال آباد سفر کنیم، جلال آبادی به سرپل سفر کنه، میمنگی به هرات سفر کنه. ما بفهمیم که در 34 ولایت افغانستان چی چیز نتیجه میده. ما از دانستای اونا آگاه شویم، اونا از دانستای ما آگاه شوند. تبادل افکار، تبادل نظر در خصوصا در بخش امراض نباتی، در بخش ترویج نباتی، در این بخشا دیقان باید بفهمند. سلام علیکم، سید رحمان امیری هستم، یک تن از دهاقین ولایت بغلان به نمایندگی زون شمال شرق
اینجا به خاطر نمایشگاه در بادامباغ حضور پیدا کردیم. بعضی از مشکلات هایی که دهاقین ما در سطح ولایت بغلان و سطح ولایت های شمال دارند که آنها برای ما گفتن که شما از طریق رسانه ها و از طریق خودتان در حضوری که در بادامباغ پیدا میکنین به گوش محصولین برسانین و ما هم امروز اینجا آماده شدیم که به خاطر رساندن امی مشکلات مردم به گوش محصولین میخوایم چند کلمه در مختصر در موردش بگویم. یگانه مشکل مردم میزون شمال نرسیدن آب در وقت معینشان به مزرعهشان هستند. مثلا اگر کمابی میه در قلت کمابی میه سربندهای آب بسیار با وجه حسنش درست نشدگی است که باید اونا درست شوند با تا اینکه آب به مزرعه دهاقین به شکل درست رسانده شود. و دیگه مشکلی که بسیار مشکل جدی است، مشکل مارکت خوب به خاطر محصولات دهاقین ما در سمت زون شمال شرق وجود نداره. اگر مارکت خوب داشته باشیم ما میتونیم که محصولات خوبتر به کشور خود و به دیگر کشورها صادر بکنیم. خوبترین بهترین محصولات ما به کشور خود به دهاقین ما به دست میاره، اما بالاترین کیفیت در سطح جهان داره اما بازار خوب نداره. باید که محصولین ما بازار خوب به دهاقین ما مهیا بسازه. نمایشگاه شما چی است؟ مرزو دارید؟ از اینمی نمایشگاه فعلا ما بسیار ماشینالات خوبی را در اینجا می‌بینیم. در این نمایشگاه با نمایش گذاشته شده ماشینالات خوب هستند. دهاقین واسه توان خرید این ماشینالات نداره. امی دولت امارات اسلامی برای دهاقین ما قرض‌های بزرگ بدون سود مهیا بسازند تا اینکه دهاقین ما بتوانند از طریق از این قرض‌ها همین ماشینالات به دست بیارند، خرید بکنند و به توسط زراعت خود را پیش ببرند. نیک محمد احمدی از ولایت بدخشان ولسوالی بارک که در این نمایشگاه بین‌المللی بادامباغ ما توسط وزارت زراعت دعوت شدیم، آمدیم. در اینجا 4 روزه برگزار می شود. در اینجا برای ما فراهم کردن غرفه و امثال هم و آنچه که آوردیم از ولایت بدخشان محصولات طبیعی و خالص و وطنی است، خصوصا از ولایت بدخشان. چی آرزو داری این نمایشگاه؟ چی آرزو داری؟ آرزوهای ما این است که ما باید دهاقین ما از ولایات مختلف که به نمایشگاه بین‌المللی که کابل تشریف آوردن در بادامباغ، اینها توسط وزارت زراعت و سکتورهای دیگر باید تشویق ترغیب انگیزه داده شود که در بدل چیزهایی که مزه خشخاش و چیزهایی را که ممنوع است اینها تشویق و ترغیب داده شوند که کشت کنند، زراعت کنند از زعفران و امثالهم که برای آبادی وطن و سعی و تلاش که دهاقین برای تشویق و ترغیب و انگیزه پیدا کند که اگر امسال اگر 70% در زحماتی سعی و تلاش میکنه، سال آینده 100% باید زحمات خود را او خرج و مصرف کند. خب سر می مواده گبزن که چی ورده چی است؟ ما از ولایت بدخشان انواع روغنات طبیعی و خالص از روغن کنجی، زغیر و سیادانه و امثالهم ما از اونجا پروسیس کردیم. اینا را کیپ شده هست اساس منظم به این نمایشگاه آوردیم که برای هموطنانمان و هم نمایش بدیم. ما برای در بادامباغ برای تجارت نیامدهیم، ما برای بازاریابی و برای تشویق و ترغیبی که از طرف وزارت زراعت بشویم. بسم الله الرحمن الرحیم. ماجان نوری هستم، یکی از باشنده ولایت کاپیسا. موادای ما که است مربا داریم، اینجا رب داریم، چتنی داریم، ترشی داریم، هر نوع مسالجات داریم. هر چیزی که ضرورت مشتری باشه از مسالجات از اونها ما داریم. بله خوش هستیم، از نمایشگاه بسیار زیاد راضی هستیم. خوش هستیم که برای ما در سال 3 دفعه 4 دفعه شد، نه که در سال 1 دفعه باشه. کافی نیست، باید کمی خزانی و تابستانی و زمستانی و تغییرات یک ذره آمده که مشتری کم داریم. پارسال مشتری زیاد بود، نمیفهم امروز روز اولی آمد، شاید به روز دوم و سوم و چهارم مشتری ما زیاد شه. امروز تغییرات شمیست که امروز روز اول است، تا فعلا هیچ افتتاح نشده است.
یو ځل بیا درته سلام. مینوالو تاسې تیر تصویرونه ولیدل، ویډیوګانې ولیدلې. اوس موږ دلته د زراعتي او ترڅنګ یې د ښځو په لاس د وطني تولیداتو یو غرفې ته راغلي وو. په دغه ځای کې په لسګونه غرفې د نندارې دپاره ایښودل شوې دي. په دغه غرفو کې د ښځو په لاس جوړ شوي افغاني تولیدات، د نارینه‌و په لاس باندې افغاني توکي او ټول هغه وطني تولیدات دي چې په افغانستان کې جوړ شوي دي. دلته به 4 ورځې د مینوالو لپاره نندارې ته ایښودل کېږي. ګڼ لیدونکي نندارې ته هم راځي. موږ د لیدونکو سره هم د هغې هغه څوک چې په دغه نندارتون کې برخه اخلي د هغوی سره هم مرکې کوو. هیله مو دا ده چې تر پایه مو ملتیا وکړي. تمنا سیدزاده هستم از ولایت تخار. فعلا به کابل زندگی میکنم. سلام خدمت شما اول و تمام بیننده های عزیز. هدف از برگزار شدن این نمایشگاه و آمدن ما به اینجا دیدن از محصولات وطنی و همچنان به نمایش گذاشتن محصولات با ارزش خود ما تا جهان و افغانستان بفهمه که چقدر ارزش داره این محصولات. ارزش شما این نمایشگاه چی است؟ آرزویم بله آرزوی می است که هر سال چنین نمایشگاه یا با نمایش گذاشتن محصولات ما باید دایر شود یا گرفته شود از طرف خود افغانا، از طرف نهادی که برگزار میکنه. آرزوی من است که هر سالی برگزار کنه، چون اینجا نه تنها محصولات به نمایش گذاشته میشه بلکه با چهرهای مختلف، با شخصیت‌های مختلف و همچنان با محصولات مختلف آدم آشنایی پیدا میکنه و میتونه که از این مستفید شود. سلام تاسو ګران لیدونکو ته حفیظ الله همدرد یم. څنګه چې تاسو وینئ د کوم توکي چې دي د ټول لاسي صنایع دي د افغانستان کې جوړیږي او داسې نمایشګاوې موږ له دولت نه هیله دا ده چې داسې نمایشګاوې ډېر شي، ځکه د دې ارزښت د جنس ارزښت لوړیږي په د نمایشګاوو سره او هم بازار پیدا کیږي د جنسونو لپاره. تاسې څه راوړي دلته د خپلو توکو په اړه باندې معلومات څومره راوړي؟ زموږ توکي څنګه چې تاسو وینئ لاسي صنایع دي، مکمل د بایکونه دي، کمربند دي، بیټرۍ دي، لپټاپ بایکونه دي، آیپاډ بایکونه دي او رقم نور بایکونه دي، پشتکي. نو دغه توکي دي چې موږ تولیدوو. مسعوده نظیمی هستم، رئیس شرکت فروغ جاویدان و وسایل را که ما آوردیم وسایل زینتی هست که لباس هست، تولیدات لباس داریم، صنایع دستی هست و در این نمایشگاه ما اشتراک کردیم. څو ورځې به دلته دا نمایشګاه دوام کوي او څه امید لرئ له خپل تولید هیله څه ده؟ انشاءالله خلک به راشي، ننداره به وکړي، خرید فروش به وشي. برای 4 روز نمایشگاه ما توکل به خدا امیدوار هستیم و وسایل چیزایی را که ما تولید میکنیم خاص است، یعنی زیاد نیست که ما بگوییم که خریدار نداره. هر کسی هر تولیدی که داره حتما در بازار دیده میبینه که چی چیزا تولیداتش خریدار داره و حتما فروش میشه انشالله. و وسایل چوبی هست از ما که زیادتر خارجی ها به او علاقمندی دارند و وسایل هست که همش کار دست است که هیچ از ماشینی گپا ما استفاده نکردیم دیگه. بازم امیدوار به این هستیم که خداوند مهربان است یک بار دغه مواد چې جوړیږي دغه تولید خپل په افغانستان کې وطني تولید دی؟ همگیش ساخت افغانستان است. مخصوصا وسایل چوبی ما که هست مکمل چوب از افغانستان است، چوب ارچه و بلوط است که از افغانستان و تکاوی گپای ما چون تولیدات صرف قسمت بروش و دوختش از خود ماست، تکه هنوز خود افغانستان
فابریکایش نیست که تکه تولید کنیم. په دې هیله د ښه کېدو هیله لرو. پخوا هم دغلته نمایشګاه جوړېدلې، نندارې جوړېدلې، توپیر یې په څه کې دی؟ څومره توپیر پکې راغلی، تغییر یې شوی؟ خب سابق در کل مردم ما اقتصادشون خوب بودن و میتونستن که از این تولیدات ما بیشتر استفاده کنن. حالا مردم اقتصادشون هم کم ضعیفتر است چون وظیفه نیست، اگر هست هم معاشها کم است، ولی در کل ناامید نیستیم. خدا مهربان است. بسم الله الرحمن الرحیم. فتانه ترکی هستم. 2 سال میشه که کار صنایع دستی را آغاز کردیم و در رشته‌های مختلف صنایع دستی فعلا کار میکنم. در این نمایشگاه فعلا ما یک لباس‌های گند افغانی دست‌دوزی آوردیم که مکمل کار دست است که خانم‌ها با ما آماده میکنن. مورایش یک تعداد از موردوزا آماده میکنن، لباسش خیاطای ما میدوزن و تکیش هم از اینجا چی میکنیم، تهیه میکنیم و آماده میکنیم. دیگه در ضمن از او یک رقم چای گیاهی آوردیم که با اصاره چای کویی و در ضمن از او زعفران وطن خود ما و ایل میکس شده. دیگه فعلا امی چیزا را آوردیم. ولو خوبی نمایشگاه ها فعلا این است که امی دید نظر مردم بسیار نظر به نمایشگاه ها خوب شده. ما میتونیم محصولات خود به بسیار خوبی مثلا در بازار عرضه کنیم، فرمایشات بیرونی بگیریم، فرمایشات داخلی بگیریم. مثلا ما میتونیم که صنعت افغانستان و اینمی نمایشگاه ها مثلا نمایش بدیم که ما اینی فرهنگ ماست، اینی کلتور ماست. مثلا ما میتونیم که از این نمایشگاه ها بسیار زیاد سودمند شویم. بسم الله الرحمن الرحیم. اسم رخسار میرزابک هستم، یک تا رئیس غنچبک. حدود 3 سال میشه که من کار صنایع دستی را میکنم. دیگه تولیدات افغانی را میکنم. صنایع دستی هستن که گند افغانی است، پنجابی است، لاکت است. این کارهای از یار خدمت میکنیم. دیگه لباسای بف هستن که بعضی از شیرینی خوری یا عروسی استفاده میشن، یار خود ما جور میکنیم. دیگه کجا جور میکنیم؟ خودش در افغانستان یا در خود افغانستان جور میشه. بله. امی موادای خام از کجا میارید؟ کجا میگیرید؟ از مواد خامش از خود افغانستان میگیریم دیگه. از اون فروشی اینجا داره که از اونجا میگیریم رفتن. خرید فروش چطور است؟ مردم میگیرن؟ فعلا خو خرید و فروش نداریم. اولا خوب تو خرید و فروش داشتیم، مال فعلا دیگه پیرانایی که ما جور میکنیم نمیتونن اون پیرانا را بگیرن. یعنی ما پیران جور میکنیم برای 5000 و 6000 10000 15000 و نمیتونن که وارا بگیرن، به خاطر که اون میخوان که نرخ ارزان باشه، میگه 1000 2000 3000 میتونن. باز از ماست که لباسای افغانی سال لباسای قسم بف هستن یارا باز نمیتونن خریدن. میخوایم که دولت که می خانم‌ها برای کار کنن، زحمت بکشن، دیگه سر پای خود استاشه. برای نظام دولت از میره میخوایم، دیگه هیچ چیز خود نمیخوایم. نمایشگاه خود از وقتی که امارات آمده ما تا جایی را نمایشگاه هر 3 ماه بعد 2 ماه بعد نمایشگاه میشه که خوش هستیم از که در این وقتی که امارات آمده در سالی 3 دفعه 4 دفعه 5 دفعه چی میشه نمایشگاه میشه. ما میخوایم 3 ماه بعد 4 ماه بعد باید نمایشگاه شود در هر جایی که خوشحالی گرفتن.